کتاب شعر ایران آزاد، اثر نیما شهسواری، بخش پنجم. و ایران من بار دیگر خزان، یه بازی چه دست خداوند خان، یه جولان از آن مرد حال نشان، یه ملا و یه ننگین و مرگ و فقان، یه فقر و یه قحطی و درد و بلا، یه ایران سرا غرق ماتم عزا، یه فقدان سکوت و خموشی محض، یه فریاد و مردن و مرگ نفس. چه کشور شدی بار دیگر سرا، یه خانه سرا ننگ و مردن ز آه، یه فقری که ریشه دوانده وطن، بگو اختلاس سرقت و دوستن، یه خانه سرای تجسس فساد، وزارت نجاست و بیداد داد، دگربار حکومت عفونت و ننگ، هزار خطبه و مردمان دست تنگ، 200 رجم و اعدام و حد و قصاص، یه ایران ویران و اسلام ناب، 1000 بهره و برده ها نو به نو، 200 مردمان غرق حسرت به تو، یه وهم و کمال گندگویان نفر، به تحریم ایران بی پا و سر، یه قشری به تبعید و دوری وطن، و آزادگان حسر دین در کفن، یه سیما صدا ذهنهایی به بند، یه ترویج و تبلیغ و تفتیش و بند، یه دندان نشان از تو ملای ننگ، یه ارتش بسیج پاسداران مرگ، یه زندان عظیمی که ایران زمین، یه بزمی سروری و پرواز کین، که روزها و سالان پی هم گذشت، بگو بدتر از گفتن من بگشت، پس از گفتن صد مصیبت عذاب، دگر شور باید بر ایران سرا، و طغیانگر آزاد جنگ خدا، بیامد بشورید بر درد و آه، بگفتا از آزادی جان و تن، از آرمان و آمال و ایران وطن، بگفتا از آن ظلم های خدا، ز تنهای رنجور حیوان نسا، بگفتا ز قانون آزادگی، از آن شور و طغیان و بربردگی، بگفتا که من جان فشانم رها، یکی آرمان باشد آزاد ما، بگفتا از آن راه آزادگیست، یه دنیای آزاد رها بردگیست، بگفت از رنجهای حیوان بشر، از این زخم بیداخت خداوند شر، بگفت از قدرت و انسان خدا، مسبب به هر درد و کین رنج و آه، بگفت و طرح سؤالی بکرد، بران پاسخ و عزم و کاری که کرد، و آزادگی را نباشد به کس مگر احترام بر غذایش نفس، یه دنیا و آرمان و ترسیم خواب، یه رویای زیبا و صادق بتاب، بدانم ز فکرت کجا بود مست، که جنگاوری بود و باشد و هست، بدانم که طالب بدانستنی، به کردار و فکر و تو آبستنی، بدانم که خواهی بدانی از او، از آن جنگ سالار و کردار او، برایت بگویم از افسانه او، به صدق و صداقت به طغیان رو، و طغیان از انسان عامی چو ما، همو زاده بر خاک ایران سرا، پدر مادر از قلب آن مسلمین، به اسلام و زاده گشت زمین، همه سر به سر عاشقان علی، علمدار و یاهو علی و ولی، پدر دلگر و یاد صحرا حسین، علی اکبر و کربلا قاسمین، و اوقت کشید بین آن مسلمان،
پر از صد سؤال است از این آدمان و سالار جنگ و تو دنیای دید به دور از خدا کافر و ترس و بید یک کودک که از دیدن ایوان جان به روح و به پرواز و عاشق زمان زهر زجه ای ناله ای سردهد از این رنج جانها که جان میدهد همه ذهن او پر سؤال از خدا از این درد و کینه از این درد و آه خداوند و الله رحمان رحیم چگونه شود قاسم آری رجیم چگونه خدا مهربان و بشر چرا این جهان پر شد از کور و کر چگونه یه تن زجه سر میدهد ولیکن خدا شب به شب میدمد هزاران سؤال و هزاران جواب یه کودک که بیدار شد از تو خواب همین گونه او در جهان قد کشید و دنیای را با دل خیش دید که او نیست همتای این آدمان یه دنیای دیگر بگو در جهان همه جان او پر شده از سؤال سؤال و سؤال و سؤال و سؤال نباشد بگو پاسخی بر سؤال بخواند بداند جهان را کمال و کودک گذشته ز 10 سالگی بخواند سرشت جهان آدمی و او را ببین تشنه دانستن است پر از 100 هزاری به رنج و غم است رسیده جوابی و این قصه را خدا نی و ناشد به دنیای ما ولی که نبود پاسخ راد و او همون تشنه دانستن و رازگو که دنیا چه چیز است و یزدان چه کس چرا این جهان پر ز بیداد بس و طغیان پر از 100 هزاران سؤال ولیکن جوابی نباشد محال چنین او گذر کودکی نیست حال گذر کرده او 15 را به سال و او را نگو همچو انسان مثال نباشد ز الله و انسان کمال و کنکاش پاسخ بران 100 سؤال یه دریایی از معرفت باز ها یه افسانه و وهم و صدق و خیال یه دوزخ یه آتش یه شیطان محال یه بیداری خواب و رویا و حال یه پرواز و معراج و وهم و خیال یه حاله یه نور و یه ابر سشاخ یه الله و حور و غلامان و تاخ یه الله بیمار تجاوز به تن 2-3 دختر باکره غرق غم یه شیطان 4 میخ شده در عذاب یه رجم و یه شلاق و حد و شتاب یه تخت و 2 میله 2 عورت به سر یه الله زبان و 2 آلت به سر یکی مرد و زن در جماع و خدا یه الله بر تخت و راضی خدا یه خون از درون عورت باکره خدا خنده آتش بر این هنجره یه ابر سشاخ دست بی انتها پر از شعله آتش بسوزان خدا یه دشخیم مزدور 3 چشمی به سر بگو آن فرشته بگو مرگ بر یکی یاغی و دست بسته خدا یه آب دهان مظهر درد و آه زبان را برون کرد و تیغی برو یه آبشار خون از لب رزمگو 2 انگوش آتش 2 چشم نفر یکی زجه از ناله الله کر یه تختی پر از دست حور و غلام یه الله تن پر ز عورت مقام یه ویران سرایی به نام عدن پر از رقص و آواز و اشباح تن یه سیل از سجود فرشته نشان 2 بال بریده یه خوناب خان یه صحنی پر از مرد و زنها غلام یه حوری 70 من خان کام یه دشخیم و مزدور ردای سیاه 200 مرد و زن سرز تنها جدا
یه حوزی به خون از درون خون چشم برون چشم ها پر ز درد و ز عشق یه قربان سرا پر ز خون تا کمر بگو دست و سرها و تیغ و تبر یه حمام عشق از زنان باکره و مرگ بکارت بدین قاعده دو سه جام مشکی و شاخی به سر یه دست و یه پا زیر تیغ و تبر هزاران نفر او رو اوریان به کف یه شلاق و خون و دهان غرق رفت یه زن پاکتن در برابر خدا یه بیمار جنسی هزار اشک و آه یه دست بریده و آبشار خون خدا می جود درد و مرگ و جنون یه تن مومن و روزدار خدا یه افطاری خون و حیوان کشا یه ابر سپید و به باران اسید دو صد یاغی و آب شد سر رسید زمین سپید نوری از زرد رنگ و آن استخوان پرز درد است رنج یکی میل جنسی دگر باشتن تجاوز به تن آتش و غرقم یه زن درد کش حیز و آن زایمان خدا در لبات و غلامان فغان یه سیل محارب به یزدان خدا بگو دست و پا را همه تن جدا یه سیلی ز خون رو به الله خان و بلعیدگان سر دهد آن از آن یه الله و محراب دو سر زیر پا یکی چشم خونین دگر سر جدا یه دیگی پر از خون جاندارگان و هیزم به آتش بگو کافران هزاران نفر بسته بر تخت کین تجاوز به تن جان خدا در کمین یه شیطان بی بال و غرقاب خون سرش در میان آتش الله دون یه ابر سشاخان سپید تخت ظلم و زن را برید اورت و ختن گل یه لشکر ز حیوان ریز و درشت همه سر به سر ذبح و خونا شکفت یکی نور و تقبیل انسان خدا یه هیبت ز آب منی خون ردا یه الله دید آب ساحق زنا تجاوز بگو مرگ و آتش خدا و حیوان خونین و مرگ نفس تجاوز و تی از خدایان پست یه میدان و تنزیر خاک تا کمر مسلمان یهودی و سنگ و تبر یه سر زیر خاک و یه چرک و اثر یه عورت بریده و خون قمر یه زنجیر آتش به دست یه تن شکست و سخان جسم ها در کفن دو صد بدتر از شرح حال خدا بگو زج فریاد بگو عشق آه یه رویای صدقی و معراج روح یه عرفان و بیداری من تو کوه ز کابوس یزدان و بیدار ما نشد حجت و راه دانش به پا که طغیان شد عارف به الله و دین بگو خوانده و دانش و سم بین نخستش بگو خوانده قرآن کین سپس غرق تورات و انجیل و دین نه یک بار و ده بار و صد بار خواند از این رنج و ظلم خدا او رساند بخواند و بدانست و عارف بشد از این ظلم یزدان دو صد بار مرد یه سر بود و صدها هزاران کتاب ز تاریخ و قانون حدیث و خدا همه تشنه بودو به فهم کمال به دانستن و خواندن الله و حال هر آن کس سخن داشت یزدان خدا شده گوش سپرده دلش را به ما به خود گفت الله نباشد و نیست و بازیچه انسان و آن پوچ کیست ولی کن چه خوش بوده حال شما و یزدان حضور دارد و آن خدا خدا گر نباشد بشر هست مست دو صد بدتر از آن خداوند پست به قدرت شمایل بدارد خدا خدا چیست جز قدرت و کین و آه
و طغیان ما غرق خواندن کتاب، فقط تشنه دانستن انسان خدا، و خواند و نوشت و شنید او به ما، سرودا به خالق به آزاد را، و سالار جنگ و به ضد خدا، نمادی ز طغیان و عصیان ما، و طغیان ما رمز باشد و راز، یه لب دوخت سینه پر او رها، نگوید سخن را به یک تن نفر، که پس خود بداند سپس خلق بر، بخاند بداند جهان را خدا، قلم دست و پایان و هر درد بگو سالیان درازی گذشت، به خواندن نوشتن ز جنگش بگشت، و سالار جنگا ببینین سرا، رهایی به خانه نخستین برا، و شورش در ایران من ساز شد، و او جنگ سالار این راه شد، بگو در ره آزادگان بود عزم، بگو جان به آزادی و جنگ رزم، بگو جنگ آزادی و عزم تن، به قلب جهنم جهان بود رزم، نفس راه آزادگی بود و بس، برفت در میان شکستن قفس، ولی کن نبود از به ایران من، نه آزاد ایران نه تنها همان، دگر بار ره را بگو راه جنگ، به خواندن نوشتن بگو فاش ننگ، نشست قلب تنهایی و خواند و گفت، نوشت و بخواند و نوشت و بگفت، گذشت سالیان از پس همدگر، ندانم یکی ده و کامل اثر، گذشت و نهایت به دینجا رسید، که طغیان سخنور به آزاد دید، کلامش به ایران ما نشت شد، بگو وحی آزادی از صبر شد، بگفتا شنید و سکون و خروش، ز نقد و ز تهدید و دشنام و فوش، و بیدار قشری کلامش به رزم، خدایان بریده سرش را به عزم، بگو مردم این نام او را شنید، یه تن یار و دیگر به نفرت رسید، و کس بی تفاوت کنارش گذشت، و آن سیل در خواب و تکرار مش، کلامش بگفت و یه موجی رسید، یه طوفان خشم و یه جهلی دمید، یکی خواند و شد آینه رو به خود، خودش جست در رزم او کال بود، یکی لعن و نفرین به او داد و بس، یکی گفته شیطان رانده است پست، همه گفتن از او و طغیان شنید، و افسانه آغاز رهایی دمید، پس از گفتن و صد هزار گو و گفت، خداوند جلاد و خشمش شکفت، یه دستبند و پابند و زندان و حصر، بگو از شکنجه زخونین عصر، یه زندان تاریک و نمدار و گود، یه دشخیم و الله و تنهای خورد، یه دست بریده محارب خدا، و پایی بریدند و ننگین خدا، یه تن پرز تیغ و تبر فخش و خشم، یه دوزخ زمین و یه جلاد وحش، یه سیلاب خون و تنی پرز خون، یه سوداز اقرار و وهم جنون، یه طغیان و آزاد جاندار راد، یه رزمی ز طغیان و آزاد داد، و سالار جنگ دست بسته به حصر، خدا تکیه قدرت خدا ننگ پست، خدا گفت و طغیان شنید حرف او، و گردن کش انسان خداوند کور، که شیطان تو ای رانده از آن عدن، تو ای فخر بیمای آتش بتن، تو پر نفرتی از خدا از بشر، چه خواهی تو از مردمان ای تو شر، تو که پرز عصیان و شورشگری، یه یاغی و عیار و طغیانگری، تو که خلق من باشی از نطف من، یه بازی که از جبر و در حسر تن، کلامت که باشد برابر به من، یه قرآن بیارزد به هفتاد من، منم خالق آری تو شیطان کم، به ترس از من ای اهرمن اهرمن،
چگویی ز حیوان تو ای خلمشنگ، تو دافز خلق منی ای گونگ. هر آن که دلت در گل و بود و هست، همه لطف من نعمتم بود پست. چگویی که طغیان بر آن حق کنی، به قادر تکبر بر او شق کنی. نفسهای تو امر من دم شود، و با اذن من بازدم کم شود. تو از پاکی تن سخنداریا، تجاوز به تن مرد و آریا. تو خلقی بنده یه برده به من، منم خالقا و تو کهترز تن. بزن سجده آری طلب کن مدد، که یزدان رحیم عفو میرسد. کلام خداوند طغیان شنید، در آتش سخنهای او هم رسید. و آزاد پاسخ به یزدان عدن، به الله بیمار و ننگین تن. من عاشق به جاندار و جاندارگان، و نفرت نیاز قدرت الله خان. از انسان طلب احترامی به جان، به آزادی گل به حیوان نسان. و شور شراری و طغیان منم، به ضد نیاز و به قدرت تنم. و شاید که من خلق باشم ز تو، بگو اختیار آتشی تخت تو. کلامم همه نشر آزادی است، و طغیان شجاعت به زنداری است. و حیوان نفس جان من راه تو، بسازد جهان آرمان است نو. تو پر فخر و الله تو پر ادعا، و شب مهر و جنگل کجا شه کجا. غرورم همه خرج بیداری است، بگو رزم بر هرچه برداری است. نفس مفت چنگت خداوند پست، تو جبار و قاسم تو خونین پرست. و فریاد من محف قدرت تو پست، بگو محف بادان نیازان و بست. و پاکی تن را نخوان در کفن، به زور تجاوز به چاقو به تن. منم عزم و فریاد رهایی منم، نبازی چه دستان تو آن غمم. ستایش همه محو و آزاد تن، رهایی و بیدار دنیا و تن. و یزدان از این پاسخ و خشمگین، و فریاد و حد میزند سهمگین. دو دستان به زیر و به هم بسته است، و شلاق و پشت و نفس خسته است. برید دست طغیان و مزدور بود، به فرمان الله که او کور بود. و دیگر نگو از مصیبت به ما، شکنجه خدا بود و کشتن خدا. پس از روز و شبهای پر درد و رنج، دگر باره یزدان و اندرز و پند. که طغیان بیا زیر یوغ خدا، بشو بنده صالح نکن ادعا. کجا را تو با حرف خود ساختی، تو در رنج و دردی و تو باختی. منم خالقا و تو تنها بترس، سخن را نگو و تو از من بلرز. سخنگوی باش از کرمهای ما، بزن سجده چون آدمان بر خدا. ز لطفم بگو شعرهایی ز عشق، از آن لعب و لعل و از آن جور و فسق. و سوگند من باشد آن افتخار، تو را من دهم جا سرا اقتدار. و طغیان شنید و بگفتا سخن، یه پاسخ به او داد دندان شکن. که یزدان غرورم همه هیچ و روی، سجودم چو انسان و آوای اوی. نه از بحر جا و نه آن اقتدار، نه از ترس و درد و شکنج زقار. که در راه آزاد جاندارگان، بگو مرد فخر و بگو جان فشان. تو دنیای آزاد رها دار آن، طمع را بکش نفی قدرت بخوان. پر از قدرتی محو دارا نیاز، و محو تجاوز به حیوان و آز. شکن این بت اشرف ای خدا، بگو محو آن بردگی های را. به پادار درفش شجاعت به تن، به خوشکان تو قدرت و آزاد زن.
و این گونه آمد میان رزم گروه، خدا در دل خشم و آتش به رو، همه جان یزدان برا شفته شد، ز نطخ تو طغیان و دیوانه شد. و فتوا به حد و بگو قتل فرد، سر از تن جدا دار و میدان شهر. و بینندگان عبرت از شر بشر، هر آن کس به شورت خداوند نر. هر آن کس بگوید سخن را به کفر، سرانجام او حد و حق شرع و عرف. و فرمان یزدان بگو امر باد، و دشخیم شورید و او شرم باد. ولی کم بگو قبل آن تیغ کند، وصیت سخن هرچه داری تو تند. که طغیان مغرور سخندار خواند، به هر وارث آزاده فریاد ماند. که ای وارثان راه آزادگی، دلیران شجاعان این زندگی. و آن کس که جانش تفاوت نبود، خدایان و مرگم به تو داد بود. همه نطق آخر به من گوش دار، به راه رهایی و رزمم به کار. سری بودم از فکر و اندیش نو، و راه و رهایی من ما و تو. مهم نیست بود و نبودم بدان، یه جان را چه ارزش رهایی بخوان. بگویم سخن نقل الله نیست، یه الله نام و هزاران ستیز. و قدرت یکی از شمایل خداست، نیاز شهوت و ظلم و آری خداست. نخواهم سخن را درازش کنم، هر آنچه بگویم سخن باد کم. به پایان دهم این نفس را سخن، اگر طالبی پر سخنهای من. به آرمان و زیبا و در رزم ما، رهایی بگو راه بر عزم ما. به گفتا پر از فخر آخر سخن، و سر را بریدند عظیم وطن. و طغیان بگو جان خود مرگ داد، و نشر رهایی و در ارگ باد. بگو مور راهش ببین زنده ماند، بگو رزم او این جهان را تکاند. گذر سالیانی بر ایران گذشت، بگو قبض قدرت به یزدان بگشت. ولی کن سخنهای طغیان زمین، به تدریس و با گفتن از مردمین. هزاری طغیان به ایران شکفت، نه ایران که جام جهان اون که گفت. سخنهای نصد هزاری ده ها، یه ایران زمین لرزه آری رها. و قشری و سرباز آزاد ما، ز ترکان و گیلک ز لرهای ما. ز هر قوم ایران زبان و نژاد، از آن حزب آو و گروه و نهاد. چه با نفرت و عشق از یاد او، همه یک صدا همچو آن تار مو. بگو یک دلان را بسازد زمان، و ایران آزاد آرمان جهان. به سودای آزادگی جان به کف، رسیدن به آزاد ایران هدف. نه ترسی ز شلاق بود و نرنج، همه یک صدا نغم آزاد گنج. بگو شور ایرانیان را گرفت، و طغیان و همت بگو پا گرفت. و دیندار و بیدین به پا خواست گفت، رهایی از آنم خودت دین و کفر. یه دست در میان دست ایرانیان، همه دست در دست ایرانمان. و تنبود سهمی پر از مردمان، ز هر قوم و هر جای از ایرانمان. هدف ساخت ایران از آن مردمان، هرید سرایی به ایرانمان. که از شیعه سنی یهود و نصار، بهایی و بیدین مجاهد هزار. همه هرچه باور در ایرانمان، همه صاحب ملک آن خانمان. و این اتحادی از ایرانیان، همین راه بیداری ما جهان. و قشری و نفرت طغیانمان، بگو صف اول به کام جهان. و تصویر ایران شکوهی عظیم، همه دست در دست این سرزمین. چنین دور فکر دل ایران زمین، بگو آن مجاز واقع دنیا ببین.
و این اتحاد بین ایرانیان قلم قاصر از گفتن این کلام. مثالی بگویم تو آن گوش دار و حیرت بکن عزم خود هوش دار. به میدان نامی بگو شهریار، همه دست در دست هم کارزار. سیه پوش مزدور و یزدان کین، بیامد میان مردم ایران زمین. نه یک تنیه مزدور و باتون به دست، هزاران نفر مسخ الله مست. که با تیر و قداره آمد میان، به هجوه کشید مردم ایرانمان. به هر کس زدی ضربتی عدل و داد، و تیری به میدان و فریاد و داد. ولی کن همه دست در دست هم، کسی پس نرفت صف مردم وطن. و مزدور آن هجوه هایی که گفت، نه فریاد و با مکر حیله شکفت. یه شیعه هویدا از ایرانیان، بدو گفته از آن امام زمان. برادر مسلمان چرا دین فروش، نه ترسی ز الله و یزدان خروش. تو از دین ما امتی از خدا، چرا پشت کردی ولایت به ما؟ ولی کن خداوند رحمان رحیم، بکن توبه عف میرسد از حکیم. بیا دور باش از دل این آدمان، از این حزب بدکار شیطان نشان. توی مالک روز و فردای من، به پیوند با ما توی شاه من. و گفتار مزدور خداوند خان، و ترسی که مهمان بر این مردمان. زبین چنین قوم جماعت عیان، بگو ترس دور از دل شیعیان. و ناگه لب از لب گشود و شکفت، به یزدان و یارش چنین رای گفت. من آن شیعه عاشق امام زمان، نه آن دین فروش همچو ملایتان. بگو دین من کو و آیینتان، و را هم بگو کربلا و بخان. نه عف تو خواهم نه جاه و مقام، نه آزادی و قید و بست و فغان. بگو لن بر تو به شیطان خزان، من آزاده باشم و جانم فشان. و پایان سخن تلخ مزدور کام، و فرمان آتش به شیعه فغان. به پیشان دلیران و ایرانیان، سپر گشته بر جان آن شیعیان. و رگبار سور با آتش و خون برا، به جان مردمان مرگ در کول راه. و مساق افسانه بسیار بود، بگو درب آزادگی را گشود. همه تن به تن جان فدای رها، و فریاد و آزادگی را بخواه. نشد ساده ایران رها از خدا، چه بسیار پر شدان گلسرا. ولی کن چه والاتر از این رها، و جان در گرو مسلک آزاد را. که آزادگی را بخوان بیش زی، بگو بهتر آزادگی بست زی. همه جان گرو قلب آزاد را، بگو مرگ این بندگی بر خدا. همه جان گرو قلب آزادی است، به قانون آن مرگ هم راضی است. که ما این جهان را دگرگون و زاد، جهانی فرا بندگی های داد. ندانم زمانی که ایران رهاست، ولی کن رهایی از آن شماست. و گو با من ایران رها بود ما، ز یزدان و یوغ و اسارت خدا. ز ننگین خدایان و ملای ننگ، از این مست قدرت چو تیمور لنگ. و ایران رها مهد آزادگی، به خواندن شجاعت به دلدادگی. همه در جهان کوش و جاندادگی، و تشنه به فهم تو آزادگی. به دادان کشیدند ملای ننگ، خدم هم حشم هم تو مزدور و انگ. همه قاتلان قاتل ایران زمین، یه مزدور جانی وزارت زکین. بگو صد هزاران از ایرانیان، ز آزادگان روز و از خاوران.
بگو تومه از قتل و غارت خدا، وزارت نجاست بگو مکرگاه، چه آنان که در کوی و دانش سرا، و یا تومه بر دولت کودتا، همه دردمندان و ظلم دیدگان، پدر مادران کودکان همسران، همه یک صدا رو به داد و سرا، گذشتند ز ملای ننگ و خدا، و پایان ظلم باید و داد ما، همه دردها را رها باد را، و تدریس آزادگی از سرا، و جام جهان حیرت و آن خدا، بیا و بیاموز رها را ز ما، ز قلب چنین شور از ایران رها، که ملای ننگ و هوادار آه، بگو بخشش آزاد از ایران سرا. همین بس نبود درس آزادگی، که ایران ما عشق و دلدادگی، و هر کس که باور ولایت فقیه، بگو صاحب دین و دنیا وسیع، همه آمدند و به هر باوری، به هر دین و ایمان سیاست وری، ز قوم و نژاد و ز آیین زبان، ز عرفان و قانون و باور نشان، همه سر به سر مالک ملک خیش، به قانون رهایی و پابند کیش، و ایران بگو شد یه دانش سرا، و ترویج آزادگی را به پا، هر آن کس در ایران به فهم و کمال، بگو محترم او غذا را به حال، و آزادگی درس ایرانیان، همه درک کردند و آزاد جان، و ایران حرمت به جان رها، رهایی حیوان نسان و گیاه، بگو خانه ای از تو حیوان جان، طبیعت بگو محترم برنسان، و کشتار حیوان دگر آر بود، تمام از زل آن گیاه کار بود، نبود بهره گیری ز حیوان جان، تجاوز و قربان و کشتار خان، و ایران شده پرز شادی و ساز، همه عاشقان رهایی و باز، و سالان گذر در پی روزگار، و آبادی آزاد و آزاد کار، جهان در پی این چنین روزگار، تلاش و بکوشش در آن کارزار، و انسان همه سر به سر جان فشان، یه فریاد بود و رهایی بخوان، بگو سالها در پی هم گذشت، جهان آرمان و رهایی نشست، همه صاحب کشور ایوان رها، یه قانون رهایی و عزل خدا، سرودم همه نظم را رزم من، به سودا رهایی و فریاد تن، بخوان نام آزادگی را بخوان، به حیوان قسم جز همین نیست خوان، یه فریاد باشا به رزم رها، بگو عزل بادا خدایان خدا، و مرگ کسی نیست پایان راه، به عزم و تلاش خودت باش ما، که آزاد باشی تو ای رزم خواه، دلاور توی معنی راه ما، و بستم سرودی ز تاریخ و رزم، که بیدار باشی و بیدار عزم، همه جان و ایمان و آیین رها، همه جان جانان رها باد ما، جهان درگر و عزم و کوشش زما، رها باد این جام جمع آن خدا.